سلام به بچه‌های عزیز. بچه‌ها برای دیدن آموزش نقاشی در کانال ما دکمه سابسکرایب رو بزنید تا عضو کانال ما بشید و همچنین زنگوله کنار سابسکرایب رو هم بزنید تا به محض گذاشتن فیلم هامون اولین نفری باشید که اونها رو میبینید و همینطور برای اینکه کانال ما رو حمایت کنید لایک یادتون نره. خب درخت کریسمسمون رو کار کردیم. الان میخوایم یه بابا نوئل برای بچه ها کار کنیم. بچه ها برای اینکه بابا نوئل رو بکشیم اول یه دونه میایم دایره برای سر بابا نوئل برام. بعد برای بدنش میایم از اینجا یه دایره بزرگتر فعلا میکشیم. خب بعد که کشیدیم میایم کلاه بابا نوئل رو اون قسمتش اینجوری اینم اینجوری این کلاهش. بعد پررنگش که کردیم مشخص میشه، خط و خطوط اضافهش هم پاک میکنیم. فعلا کمرنگ کار میکنیم. ریشش رو نمیشه بکنم. خب چه ابروهاشو اول کار میکنیم بچه ها. ببینید این اگر کلاهش باشه زید من پررنگش کنم تا کامل برای بچه ها معلوم شه. خب ابروهای بابا نوئلمون دماغش رو اینجوری میکشیم. بعد میایم برای سیبیلاش اینجا لبخندش هم گوشای بابا نوئلمون. خب الان میایم بدن بابا نوئل رو دیده باشید بچه، بدنش چاق. از اینا استفاده میکنیم برای لباسش هم میاریم تا اینجا. ببینید اینجا میدونید که کمربندش قرار داره. نم کمربندش الان میتونید بابا نوئلمون رو هم پر رنگ کردیم. خب به این شکل الان میخوایم پاهای بابا نوئل رو کار کنیم. اول یه دونه اینجوری
کفشای بابا نوئلمون. به این شکل. اون دستای بابا نوئل. خب یه دستشو میاریم اینجا، میخواد کیسه کادوها رو بگیره. الان این خط رو پاک میکنیم. خب دیدید اینم خب میایم سراغ این یکی دستش بچه ها. اینجوری بابا نوئلمون میخواد بهتون اشاره هم میکنه. خب خطای اضافه همون رو پاک میکنیم و شروع میکنیم به رنگ کردن. میدونیم که کلاه بابا نوئل قرمز، پس اول از کلاهش شروع میکنیم. نه کلاه بابا نوئل. میایم با مداد رنگی هم مرتب ترش میکنیم. خب لباس بابا نوئلمون هم قرمزه. اینم آستینش قرمز میکنیم. آستینش هم همینطور. بابا نوئل برای بچه ها سلام میکنه و اشاره میکنه که بیاید کادوتون رو بگیرید. خب الان رنگ سفید داشتیم، درسته زیاد مشخص نمیشه اما ما سفیده رو انجام. خب کمربنده بابا نوئل سیاهه. اینم کمربندش.
چشماشم با رنگ سیاه میذاریم. ابروش توسیه بچه ها بابانه و لبخنده بابانه. خب چون مشخص نیست میگم دستکشاشو به این شکل که قابل تشخیص باشه بچه ها براتون. و شلوار بابا نویل مونده. اینم خب کفشای بابا نویل لیمون قهوه‌ایه. صورت بابا نویلمون هم رنگ کنیم بچه ها. فقط مواظب باشید خیلی سریع مداد چرمی چرک میشه. خیلی ملایم رنگ میکنیم. میاد کفشاش رو با این قهوه الان میاد نه کیسه کادوهای بابا نویل. این هدیه‌اش رو میذاره توی این و میبره برای بچه ها. با نارنجی مرتبش میکنیم. خب اینم از بابا نویلمون برای بچه ها کادو آورده.
تمیزش میکنیم. نم از بابا نویلمون. امیدوارم بچه ها خوششون اومده باشه و سال خوبی داشته باشن. بچه ها لطفاً کانالمون رو سابسکرایب کنید، زنگوله کنارش رو هم بزنید تا اولین نفری باشید که نقاشیامون رو میبینید. اگر پسندیدید لایک یادتون نره و این هم آدرس ایمیلمون، نقاشیاتون رو برامون بفرستید و آدرس اینستاگراممون.